که ما به یه بیمار میگیم که شما اختلال افسردگی داری یا شما افسرده‌ای. سلام، دکتر اقبالی هستم، متخصص اعصاب و روانپزشک. مشکلاتی که ما تو خلق و خومون داریم همیشه به معنای بیماری نیست. مثلا شما ممکنه درگیر یه اتفاقی بشید و به دنبال اون اتفاق برای مدتی حالتون خوب نباشه، احساس کنین که خلقتون پایین اومده، افسرده شدین یا خوابتون به هم ریخته و حالا علائم اولیه افسردگی رو ممکنه داشته باشید. یه دوره کوتاه وضعیت گذره و بعد از این دوباره برمیگردیم به روال عادی زندگیتون. ولی گاهی وقتی علائم به صورت پایدار میمونه و هفته‌ها و ماه‌ها شما رو درگیر میکنه، به طوری که ممکنه مسائل کاریتون به هم بریزه، روابطتون با اطرافیانتون به هم بریزه، ممکنه مادری باشه که نتونه دیگه به بچه‌ش رسیدگی بکنه، معلمی باشه که سر کلاس دیگه نمیتونه خیلی مثل قبل آموزش‌های موثری داشته باشه، یا حتی پزشکی که نمیتونه مثل قبل رو بیماراش تسلط داشته باشه و درمان مناسبشون رو انجام بده و هر شغل دیگه که درگیر این مسئله میشه و از نظر عملکرد افت پیدا میکنه. البته ممکنه ما وقتی درگیر افسردگی میشیم یه دوره‌هایی از طول مدت بیماری احساس کنیم حالمون بهتر میشه، ولی این حال خوب پایدار نمیمونه و ما مجدد درگیر مسائل قبلی میشیم. یعنی انگار مدام این مشکل ما عود میکنه و ما در مجموع افت عملکرد داریم. اختلالات خلقی شکل‌های مختلفی داره، تشخیص‌های مختلفی داره، افسردگی ماژور، انواع اختلالات دو قطبی و افسردگی که ما بهش میگیم افسرده خویی، یعنی شخص خلق افسرده رو در طول مدت زندگیش همیشه داشته. توی این ویدیو ما می‌خوایم بیشتر در مورد افسردگی بدونیم و اینکه چه علائمی داره و چه موقع ما نیازی که درمان بشه. علائم افسردگی خب مشخصه مهمش همون خلق افسرده است، بی‌انگیزگی، فرد ناامید از اینکه بتونه درمان بشه و یا بتونه مشکلاتش رو حل بکنه، ممکنه فکر مرگ یا خودکشی سراغش بیاد، ممکنه خودش رو سرزنش کنه مدام و شب‌ها ممکنه حالش بدتر بشه، اشتهاش کم بشه، خوابش به هم بریزه و یا گاهی وقتا ما میبینیم اتفاقا برعکس، مثلا فرد اشتهاش زیاد میشه، به جای اینکه گوشگیر رو منزوی بشه پرخاشگر میشه، افزایش خواب رو داشته باشیم، فرد حساس میشه به یکی از طرف اطرافیان، طرد بشه یا ریجکت بشه و همه اینها در کنار هم باعث میشه فرد اونطوری که مثل قبل میتونسته به کارش برسه دیگه نمیتونه برسه. وقتی شما مراجعه میکنین و برای شما پزشک تشخیص افسردگی رو میذاره، یعنی اختلال افسردگی رو میذاره، وقت درمانهای مختلفی هم میتونه برای شما در نظر گرفته بشه که بسته به شرایط جسمی شما، شرایط زندگی شما و مزاج شما داروها و درمانهای دیگه انتخاب میشن. معمولا بیماران میپرسن که ما میتونیم فقط دارو بخوریم یا فقط روان درمانی بشیم. توصیه‌ای که بهشون میشه اینه که بسته به شرایط حال شما درمان انتخاب میشه. ممکنه پزشک شما برای شما انتخاب کنه که شما فقط درمان دارویی باشید یا بشه بیماری شما رو که حدودی با روان درمانی رفت بشه و اجازه بدین که پزشک شما در مورد مسائل شما انتخاب درمانی مناسب تری داشته باشه تا شما بتونین توی دوره کوتاه‌تر فایده درمانی بیشتری ببرید. معمولا دوره درمان دارویی حداقل حدود 6 ماهه و بعد از 6 ماه حالا تصمیم گیری میشه که درمان کاهش پیدا کنه، قطع بشه و یا نیازی که شما با دوز پایین داروها درمان ادامه بدید. پس اگر علائمی که ذکر کردم و توی خودتون یا اطرافیانتون دیدین، توصیه میکنم که حتما به روانپزشک مراجعه کنید. ممنونم که توجه کردین. امیدوارم بتونم با پاسخ به سوالات شما آگاهی شما رو تو زمینه روانپزشکی ارتقا بدم. ممنون.